ببین رفتم دیگه، همینجوری تا جایی که تونستم رفتم. هنوزم باید برم ولی یه خورده اینجا رو میخوام براتون تمیزتر بکنم. خب پایان روز دوم. 2 روزه که داریم کارو میتراشیم و رسیده به این مرحله. این دست رو نگه داشتیم که بعد از اینکه صلیب رو گذاشتیم با ملات دستش رو در واقع روی صلیب در بیاریم. حالا بهش میرسیم و بهتون توضیح میدم. من میرم استراحت کنم، فردا میبینمتون.
دلم نمیاد. بریم آقا بریم. خیلی حس عجیبی داره. واه وای عالی شد. خیلی خوب، مسیح ما کو. خب من صلیبو چسبوندم بهش و دستم که بریدیم. حالا میخوایم به دستمون دست اضافه کنیم.